سلام دوستا، خوش آمدین به چینل آدینه. امروز میخوایم براتون طرز پخت چکن اسپاگتی یا ماکارونی با مرغ براتون نشان بدم که غذای اسپایسی مزه‌دار و هم مفید است. برای این غذای ما نیم دانه کرم به شکل باریک باریک ریزه میکنیم. یک مرچ دلمه 3 حصه ما ضرورت داریم که به این شکل ریزه میکنیم. یک دانه زردکه به این شکل ریزه میکنیم. کوشش میکنیم که باریک باریک شوه. و همچنان 3 دندان سیر از رنده میکشیم. قسمی که میبینین آب ما به جوش آمده. بعد از اینکه نمک بالایش اضافه کردیم، یک پاکت اسپاگتی یا نودل ما را که قبلا به غوری کشیدیم و کمی ریزه کردیم بالای آب مندازیم تا پخته شود. دوستای بستگی به خودتان داره. اگر خواستین نودل یا اسپاگتی تانه بدونی که ریزه کنین هم به آب میتونین بندازین. نودل ما پخته شده. حال با آب سرد او کشش کرده. و 4 قاشق غذاخوری روغن ما به کاسه قبلا انداختیم. با روغن مخلوط میکنیم و به یک طرف میمونیم. اندازه 1 کاسه گوشت مرغ به شکل باریک باریک ما قبلا ریزه کردیم. بالایش 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری مرچ سفید و 2 قاشق چایخوری کارنفلاور اضافه میکنیم. و همچنان کمی آب با هم مخلوطش میکنیم. دوستا گوشت به حرارت نسبتا متوسط به مدت 5 دقیقه به روغن سرخ میکنین که خوب پخته شود. دوستا چینل آدینه را سبسکرایب کنین و زنگ فشار بتین تا از ویدیو جدید ما با خبر شوین.
اندازه 6 قاشق غذاخوری روغن به کراهی انداختیم. سیر مندازیم تا رنگش تغییر کنه. موادی که قبلا ریزه کردیم بالایش اضافه میکنیم. نیم قاشق چایخوری نمک، نیم قاشق چایخوری مرچ سفید، یک قاشق چایخوری مرچ سرخ، یک قاشق چایخوری چکن مساله، 2 قاشق غذاخوری سویا سس. بالایش مندازیم و با هم مخلوطش میکنیم. گوشتی که قبلا سرخ کرده بودیم بالایش مندازیم. و در آخر ماکارونی را بالایش اضافه میکنیم. خوب مخلوط میکنیم. دوستا چکن اسپاگتی ما آماده است. اگر از این ویدیو خوشتان آمد لایک، سبسکرایب و شیر فراموشتان نشه. تا ویدیوی بعدی خداحافظ و نگهدارتان.